هر کیو دیدی مؤدب بهش سلام میکنی. سلام. سلام، حالت چطوره؟ خوبم. دانیال کو پس؟ اون نیومده. برو. چرا؟ به خاطر من با همسویم دعوا شده. اونم بهش مشت زده. صورتش کبود شده بود. وای خدا. سلام، حالتون چطوره؟ خوبی؟ خیلی ممنون تشریف آوردی. سلام خوشگل خانم. سلام. برای دیروز شرمنده. شرمنده چرا؟ برای اینکه باهاتون رقصیدم و همسرتون عصبانی شدم. برای همین عذرخواهی میکنم. ایشون کجان؟ دلم میخواد امشبا باهاشون دوست باشم. ایشون نیومدن. حالش خوب نبود. آره دیشبم معلوم بود. به نظر من که نباید پیاده بیان توی خیابان. چرا؟ شما نمیدونی؟ دیروز نزدیک بود با ماشین من تصادف کنه. چی؟ با ماشین بیا شما؟ بریم محفشق داره شروع میشه، بعدا صحبت میکنیم. باشه. بفهمید بریم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.